سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به ولاگ امروز ما. امروز قرار است براتان کلچه خرمایی آماده کنیم که مواد لازمیش آرد، روغن، شیر، شکر، تخم مرغ، میوه خشک مکس شده، هیل، بیکینگ پودر، وانیل، خمیر مایه، خشخاش و خرما می باشه. بریم دوستای عزیز که با هم آمادهش. شیر با خمیر مایه مکس میکنیم، یک کمی بوردش یا شکر اضافه میکنیم که خوب بف کنه. به مدت 10 دقیقه میگذاریم که تا خمیر مایه ما برسه. تخم مرغ ما را با شکر مخلوط میکنیم، هم میزنیم تا به یک غلظت بسیار خوب برسه. اضافه کنیم، به اندازه 1 گیلاس روغن اضافه میکنیم، هم میزنیم وانیل و بیکینگ پودر اضافه میکنیم و همون خمیر مایه را که از قبل آماده کرده بودیم همراه با مقدار شیر اضافه میکنیم، هم هیل اضافه میکنیم و هم میزنیم تمام مواد. بعد آرد هم میزنیم و خمیر ما را آماده میکنیم. هم را با دست خود تمام خمیر را ورز میدیم و خمیر ما آماده شد. اگه بعضی خواستن میتونن به اندازه 4 قاشق ماست هم اضافه کنن و خمیر ما آماده میشه. بعدش هم خمیر ما را به مدت نیم ساعت 20 میگذاریم تا که خمیر ما برسه و بعد زغاله میکنیم. میوه های خشک که همراه با خرما مکس کرده بودیم از قبل داخل زغاله ها را باز کرده و مقداری از مواد میوه خشک ما داخلش اضافه میکنیم و دوباره خمیر بسته میکنیم به شکل زغاله و دوباره همون زغاله را با دست ما هموار میکنیم به اندازه کلچه هایی که میخواییم. زغالهش میگیریم، زغاله را دوباره هموار میکنیم با موادش و همراه با چاقو برش میزنیم به هر شکلی دیزاینی که بخواین و من قسمی که تصویر میبینین به این شکل برش زدم و بر روی کلچه های 1 عدد زردی تخم مرغ اضافه کردم، کم کم خشخاش اضافه کردیم به خاطر تزیینش و یا شما میتونین که هر قسمی که دوست داشته باشین تزیینش کنین.
دوستا ایام بود از شیرینی امروز ما. امیدوار هستم که خوشتان آمده و یادتان نره که حتما چینل ما را سابسکرایب کنین و ما را دنبال کنین تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.